اینا راستی کنه ساعت نکنه یه بلوک تمیز بیا بذارم داخل برات یه بلوک تمیزی بیا بذارم اینجا ها جوری بشه عادیه سک کافمه چی بیام سک کافم بیارم سک بیارم No. Zaten tersine. Barone. زاید تو فادی ضربه بزنید تا ضربه ده میبینید ها یه دستم بیهسته هیچ دیگه آنفود کرناف زدن یه بار قرآن آها موقع تا حالا دیگه الکی ها الکی آنفودی زدیم خودمون بعد بخش یاریم خدا لعنت کنه کرناف مردم نابود استاد همون برم بالا یه لحظه داشته بود یه لحظه داشته بود اما از بالا بهتره بس بالا بهتری او بچه همون یه رای بس یا یه رای دیشم بزنیم این هم یه رای دیگه بزنیم خب آنی صفانه استاد یکی نمه به سالمه حیفه نو بعدا به در بخوره استاد یه هم سالمه بذار سالم نه داری خوبه نصفش هم به کاری یه ریدش هم ورداریم یه ردیف داشته فکر کنم اونش هم برای یه سنگی بزنیم برای رو آشپزخون با قشنگ یه آفرین بزنیم حالا فضاش بهتره عالی این پنزرکیزاش میبر قبلا سرویس بداشتی الان یه آشپزخونه سرویس بداشتی میذاریم اون واسه بشم یه لحظه بشم از این ور تا بزنم برات محکم ایده مثلا خب مازه بود خب همین برای در ورودی بس
سفتنی نه ده تا اینجوری بزن که هم جدا بشن ایوه ایوه اینا کار میاد اینا جایی برای دیوار بکاری این هم ساده به اینم یه جایی حالا ما یه چند بار ملاحظه کردیم یه داراجات آقا مزوج ساخت و دادن 30 متر بیشتر ندادن بیشتر نمیدن ندارن این خودش 25 متره روی حساب دیگه نقشش رو تغییر دادی گفته ببینیم توی 5 متر دیگه اضافه کنیم برای آشپزخونه واسه سختی نداره بازی کنیم که آرال جور نزد موازه خیلی تنگ بارون واسه الهی شکر تا بریم داخل صادور خب بارون دنیزنه بریم داخل صادور غذا بخوریم خب ها باشه چی سيخي خفوا بيدو خفوا تنصت استكلاري لا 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 خوتيا بیا با مون لا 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 اینا با یه خود داخل لا رفتن لا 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 او استاد تا بریم استراتژی بیاریم خوابش میاد خوابش میاد استاد یه دو تا تیز بدونیم و بعد نگاه بکن یه دو تا یا سه تا تیز بگیریم علی ماش نه یکی با استاد که منو دردی کنه حقیقت ما ایکس عمل زمینی تنها زور بزنم باد پاشا خیلی سنگینه یکیشم بزنی بده بریم بالا ببزن ماش یه دوتا یکی دیگه داریم بازم هست و یه نگاهی بکن استاد یه تیرچند مال همون ساختمون قبل بیان خراب که شو بیان ده اینشون خراب بیان خود باید تعمیر شو بدیم این استفاده میشه ایت مسش لیزانه داریم برم نه همین سکوی زود چفشید زای باشه آیا اپراتور ما زودتر از ناوال تشریف آوردیم یه اتاق شما درست کردیم آشپزخونه فضاش کوچیک بید ما این سرویس بهداشتی رو تغییر دادیم کردیم که آشپزخونه با نظر استاد آقا یه اول آخر یه آشپزخونه میخواد
آشپزخونه به خاطری که اتاق 3 در 4 نه جا وسیله داره نه جا آشپزی داره نه چیزی دیگه، مجبور شدیم جایی که قرار بود بشه حموم دستشویی ما آمدیم سقفش میزنیم، انداختیمش یه آب براش میذاریم و سرویس ایور کار میکنیم. یعنی بیرون. آره سرویس ایور چی کار میکنه؟ یه متر 20 در یه متر بس. حالا بهتر شدن یا آره دیگه اونم انداختیم رو برای آشپزخونه. واقعا میخواد آشپزخونه تو هر خونه یا دستم درنه. استاد بیارش میزون همه درسته بلنده؟ نه بلنده کوتاش تو این فوق جارش میندازیم چی بر رو دست می بلنده یه دبونه یزده. عالی اندازه. همین سه تا بس شما؟ بس. پس ما گفتی یکی که دو تا سه تا درست. سرویس بهداشتی بزنیم اینجا. آره سرویس بهداشتی. یه 2 متر. یه چم دیگه ور تا اینجا در بیاد. یه متر. عالی درش هم بزنیم اینجا درش. آره. درش هم اینجا باز بسته بشه. عالی. چاش هم بزنیم اون ورسای فاضلاب شه. من دست در نکنه خیلی عالی بی. یعنی واقعا آشپزخونه نیاز بی. ما اشتباه کردیم. یه پنجره هم پشت گذاشتیم برای نور. آره نور هم خدا داری که خدایش نور هم. حالا بیا نگاه کن داخل ببین. چند تا آذرم داخل باشه آورد. یه لحظه بیا. اون دو تا هستیم. بده من چند تا شده. اینا واقعا لازمه. بده. بذار رو هم یه چند تا بده دست. باز یه تیرسه ها. اصلی. بس لیسان اوور میارم. سینان حسابی ها پست کنم نه؟ آره دست در سینانش عالی. پنجره هم برای نورش خیلی خوبه. آره پنجره حالا تونستی پایین تر هم بیاری. نه برای تعبیه آشپزخونه. یکم دیگه بیارمش پایین تر. نه دیگه بس استادتون یه کفش بالاتری. کف آشپزخونه بالا میگه وقتی آب زیرش نره زیر اتاق. یه پنجره یه متر در 8 بس و نورم می داخلش بهتر. نه هرچی بیشتر نباشه. استاد حالا بریم داخل چای اینو بخور حالا به خاطری که آب ندام یه ماست بادی ها هست، ماست دریایی. یا به جای ایزوگام دیگه ایزوگام نمیخواد. بس ولی چه خودتو بندازی تو خرکی همون ماست بادی که بیاری دیگه تمام. هیچی بارو نمیخواد. بشید هم برم نه مغزل بارون خیستی مانه خب چی؟ بشید هم برم خب هم برم نه مغزل بارون خیستی نه چی گناه دار کلنه نه مغزل دار داخل هیچ نیست همین اوسی بارون خیسته
بیا چای بخور بیا. استاد اینا ما بریزم بیرون. نه اینا قرار چفش پر بشه زیاد نه نداز. بذار بیرون. نه اینا برام بود داخل میخوام بیا چای بخور. برای کف ها. اونا چف قرار بیا بالای دست. اینا برای همین کف خودشون برام داخل ها. اینا همین چفش هنوز زیاد بار میخواد بذار. کف جا بالاتر. بیرون ننداز. زیاد نریزم بیرون. نه بیرون نه زیاد نگاه زیر در بکن. زیر در حداقل 10 سانت ما جا داریم پر کنیم. کف یا تا اینجا درست. آره کف تا قشنگ تا اینا میره زیر کار. آره خوبه دست محکم‌تری بود. خواهشم. حالا فضاش بهتره بیا. عالی خیلی بهتر. حالا به خاطر اون پنجره نور میاد داخل. بفرمایید چای ما رو دستی در که من استاد خسته نباشی. شما خاص. ما فکر می‌کنیم بارندگی بود. بارندگی همین یه باره تو رو بی. بارندگی های بهار همینجوری. چای آتیشی بخور. خوبه خانم دست در نکن خوبه. سرده. طوری نی. حالا تو یه چیله چای میخوری شما دوباره از نوعی چی درست کن. دست در نکنه واسه. بفرما خود. اون یکی خوردم. بس. نه چایم خانم آورده را کم رنگ. این تازه دم این چای. سال قند کوچیک هم خنده باید بزرگ باشه. قند کوچیک هم قند بزرگه. کو دیگه قند کوچیک بزرگ. قند اسپانیا بود در این قند باید بزرگی باشه. انشالله دیوارش هم گس و خاج کنی. انشالله. یه روز هم کفش سیمان کنی. این پشتیمونش هم باید ایزگان کنی. یه خورده وضع مالی وضع اقتصادی وسیله گرونه. آره. همه چی آره مثلا کشور قیمت کشور تحریمه. سال بالا جنس بیرون. فقط جون آدمی ارزون. یه متر کن که بر نداشتی تو آب. وای خراب بارندگی یه باره به اصلا ما فهمیدیم که بارندگی انگار بارون توش نرفت انگار خیس نشده. اصلا یه فرمون بسه یه فرمون ملات. آره اصلا زحمت فهم کمفین رو تا کمفین داخلش بیاره چه تیری بزیسی من این داخل فرمون درست کن بار ها پلاسی بسیمی که خیس نبون بیلم یارو بذار یک بومی دارم برای دیگه بومی بیار یا استانبولی سبک استانبولی بیار داخل این فرمون باشه نیزون قاطی کنم شوچ هم سیمانجل نوکیس نبود خوبه ها نه راست میگفتیش انداختم بس ستا بفش میگه فرمون میخوام پرس آره خوب بس نه بس عالی واسه بیرون کمک درمون هم جمع نکردیم بالا آب اصلا داشت خوب آتیش کنیم بعد آب چی بریز رو سیمان گلوله آره و نه بذار چند خیس بخوره که ماک نریزی آب نریزه چشم الان چند سم کو چند سم بده چمون مسئله این چند سم این طرف این هشمشه آره دستش هم کو دستش هم چم اعتبار داره قشنگه به استاد ملات بیارم ملاتم آره ملات بیار داخل سمری می‌نویسی آیا بشکه داری بشکه ممنون نه یه چیزی که بزنید زیر پامون چی است
چی بذاری زیر پامو؟ چند تا بلوچ. نه بلوچه چیزی که بتونم بالا رو بیام اونجا بیا کار بیا نه، بلوچ یا- بذار زیر پا نه بیا بیست سبک. دو تا بلوچ بذار داخل سخت. آیو بده من ور خانم تا بیدم. دو تا آزور زبره برام بیار داخل پنجره به تو افتادم. باش تو بیار شما بدش من کاری نباشه بدش من آقای محکم تر. راحتش کن آسیمان. استاد اینطوری بزنش یا اخی با آزار داریم. کمه. نه نمیخوام یه بلوچی بدم بهت استاد. یه کاری کن یه دونه دی از اون چه صاف تمیز باشه بلند یا تمیز باشه کسی مشکل ملا یه قده بسه خب یه کار تا یه بلوچی بمید. بلوش نخری نه سر بینو 15 نه بلوچ بزن یه سر بیا. محکم تر هم بیام نستوری بهتره من. بلوش بیار ببینم بلوش بهتر نی دست در نکنه سنجینا اذیتش خانم یه پنجره هم اینجا گذاشتیم برای آشپزخونه. هی گفتی پنجره نیست روشنایی شمه آیا. روشنایش آزادتر شد. آقا یه چند تا خورده آزور خورده سنجی از این قلوقا بده من از آره همین استاد بس. داری نه بذار خورده بشه بگید خوبه. تکوشم بالا همین خوب از بلندا بزن. خان داخل هم. آره نگاه آقای خود دروان. آقای همونی خواه. بیا نه منش فکر کنم یه 15 تا یه نصف مونی خواه. فکر کنم 15 بخوره 15 آره یه نصف 15 میارم برام. نصفه نه سالم داری سالم بیار یه کامل کامل بیارم باشه. کامل هستی بر سنگین استاد سنگین خوب یه کاری کن ببین تمام غذا بخیر دست شما دارن کردن سلام بنده اینا خوب کنیم هدیه نه دست من شوش بفرم دست دارم این لغونه بخوریم یا الله بفرم استاد بفرم عزیزا عجب منظره ای آیو بله عجب منظره ای بریم درختان همون سبزی دست بسیار عالی بسیار عالی سوزی موندی بون فلا ورطا بینی یه خورده دولت کمش مونی کنه ما هم دست مخالی بفرما استاد قضا دولت زراعت نزنه سودش نمیخواد بفرما کنار آتیش میشه استاد بعد این مردم نزنه سودش پیشش بفرما کنار آتیش میشه استاد یا الله بفرما استاد دست شما دارم خدا زیادش کنه قبلا تاریک بدا روشن بود بهتره بود عالی آنیسا خوابه بیداره
خیلی زیاده. نه بس بخواست کاری کنی گستتی با استاد. زیاده. خانم دست در نکنه. خیلی ممنون. غذا آتیشی. دست ما در نکن. دیروز روز طبیعت زاد خالی رفتیم. اینجوری. عالی واقعا تصویر جا شما خالی. مسلمتی. داشتیم با بچه ها برادرزاده ها برادران. خوش گذشت ها؟ عالی عالی. پیاز نبود؟ خانم بده بهش خانم سوال کنم. خانم یه پیاز هست، یه دونه پیاز بیاسی استاد. دست دارم. دست در نکنه ممنون. در ما پیاز خورد پیاز. تا به خوب برسه ولش کن. خیلی نمیستی آنیست تا بخورسه جرم. بی زحمت یا آزوی بر به استاد. آزو؟ های آزو زبرین بش. شما تمام اینو خالیله. بده. استاد اینه ما اینو خالیله. که رو میکشفی آشپز کنه من طوریه. نه خیلی. خواستم برزشو بیرون. نه بیرونه. آها سیکفی محکمه. بار دو بار میخواد داد. ممکن نشست نکنه ها. خیلی. اینجا محکمی بود. خانم بی زحمت. یه لحظه سر کن. آقا ایوب دراز میدیم. خدمت شما. کف خیلی محکم آشپز کنه. خیلی هم عالی. بهتر رو بیاره. یه چی دیشمه. خیلی من بس.
یکی کنایست نه خب یکی بذار به بعدم تیشه نبو بیاد خب آقا یه درستش میکنم. دیگه خیلی محکمه که آشپزخونه. یه بتونی هم بیاسرش محکم خب بذار پرتش کنم پایین. خب آیو چطوری الان ما و یه سیمان میشه اشتش رو چه شما یه باید تراز ها. آلی خیش نه دی بس آزار میشه استاد تا یه سیمان سفته بود برای این مسئله یه چهار تا زک و این بیاریم باش بذاری یه چند ملات هم برای بکشم دور کارمون از یه همسایه بگیری بیرون. آره ملاتش پرسمانی میتست حالا کارت انجام یه لحظه با ماشین بریم. یه به همه بسه دیگه فعلا دست در آری همسایه بهش گفتیم که بیا بوا تو وسیله خیلی دارم. یه چهار تا زچ و یه دوتا آخراش یه متری ها اپراتوری بی زحمت اینو میدونم خیلی ممنون. خیلی هم عالی خیلی هم عالی این پایین بشور یه کارش کنید. خانه یکی آره، تمیزش با یه استادی خودیم مسئله. بیا همینم بذار پایین این ملات شفریز داخل بشم حالا فرغون نمی چند آبش بذار ملات پرسیمان سفید استاد کار دکنیم. آنجام بریم بیایم همینه یه کار کنیم ها. بریم بیایم این وسیله بیایم که سر یه رنگ کار. آره. یه همسایه من سیخیم بسیم بیایم. بریم خانم ما ریم خودی وسیله قالب با چیاری؟ تخته و چون. یه 5 دقیقه داریم میگیم. او گوشی من از ای تو شارژ یه لحظه بیزنه بیارش دور رای زنگ بزنه خانم بیزنه از پاوربانک داشت باقی با غره خورده وسیله بیاره سجینه درست کنه
سیز سخت. در ماشین اشکسته. در ماشین هم خراب چه فکر کنم مال اینه نه. خراب بود بیا. خب مال همین میگم بعدا درست شد. مال همین نه فکر کنم خراب بود. بله استاد بی زحمت یه لحظه. نمیشه صاف و بیرونه. خیلی استاد. عالیه بی. استاد آبد بخش. بعد صورت هم میبینم. خانم بی زحمت درش یه باش بزن که بنگاری خراب بود. اینه ما با این داخل اتاق یعنی گوی خرابه شده اینی یه طرف یا والله طوری که نگاه میکنم هر طرف خراب خوب بره خیلی فرق نداره. اصلا خیلی نوردون رو برداریم یا فعلا نردون نردون بخورنش بریم جلو این خانم چطورش درد میکنه بیسار باشه تا ما مصابری میشه خانم زیاد زور نست خانم نه خدای چطورش درد میکنه صبر کن از ور بیم یا زور تقسیم اگه جا داری ور خب تا برم بالا ها جا ور هسته برم ور جو حساب کن داشته باش خب نوردون از کوبر بریم بالا خب ما نوردون بریم بریم بالا یا بریم از دیوار بریم صبر خانم یه لحظه بدش قطع بش به تا یه ذره قطع کنیم خودم قطع کنم یا بشم تا قطع کن بوشیرو خودم قطع نه بازم بهتر اینی دستش اینی همون چه روزی اصلا اکتیسا درش سیسی هم اتفاق دیدم طوری اصلا دستی در نکنه خیلی ممنون خسته چیردیم باید بخش نه بابا یفت داشت چیردن همینه دی خسته ای داره شیشه ای بالایه بهتره و خیلی عالیه و آیوب بله زکار برام بیازم جهشم الان پیما آوردی برام پیما او بر گذاشتم بیرون بلش بیام پایین خودم یا میتونی اول سیمه بیا چی دیه از یعنیش اندازه باید چه که برداری بیشش بالا تا سیب ماذا؟ استاد یکی آموزشم کمی باره
خب استاد چی می‌گی؟ چیه نگاه بیا بالا. نه یه دسته میزه ها بالا باور بیا ورد داری بالا اصلا نه دور همه داشت شد عالی. خب آیو یکیم دیگه بدم این تختم بدم ایوال آیکش برو بالا بالاتر اشک هستی برو بالا اشک هستی سی برو بالا اشک هستی به در نخوره اصلا چی؟ حفظش کن چرا هستی؟ باید تایید چشم نه یه طور دیگه نشی شنایی یا چی؟ سر تراش اشک هستی خب یه کار کن برعکسش کن فرقی ندار اون اشک هستی اصلا دیواره نه چی بنظرش اینا چیزی دیرم رو هنده بردی بار او بری هم بزنیم فرقی ندار نه از آفه هو اشکنالش تازه دوتا شیره تا 13 تنه با 13 تاش که ممنون من پنجره واسه خب استاد دستم در نگم سیدم حاجی خراب کردن دیوار نبود بتونش هم میزدی دست بکن استاد ممنون خیلی ممنون خواهش
دست در نکن. سرده انشالله صبح بیاین دیگه یک سرش کنیم که انشالله بی بیاین سر پاسدار صبح کنیم. بریم سراغ نماز جلو ها دست در نکن. بکن فراش بکن بریزی. تا این در پنجاه نماز جلو هیچ کس خاکش مودی زیگام پشتیش انجام. دست در واسه. خانم کار داری؟ آج خانم خداحافظ با اجازه. سلامت. ببخش خیلی خود کارتون چش. دست در با اجازه. حساب کن. سلام روشن که تقریبا بیارم اونو بیارم لابینو بیارم توی که نیست برم لابینو بیارم سلام چی درست کنیم سی آنیسا چی درست کنیم سی آنیسا خسته و بیده چی درست کنیم نبا